علیرضا آخوندی متولد پس از جنبش زن زندگی آزادی در عرصه سیاست ایران کیه؟ علیرضا آخوندی داشت زندگیشو میکرد، کارهای خودشو میکرد تو سوئد، یهو تبدیل شد به رهبر مبارزات، اومد جلوی صف، اومد این کارو کرد، اومد اون کار، مثل البته خیلی دیگه، و امروز ادعا میکنه که تنها نماینده و صدای جامعه ایرانی در صحن سازمان ملله. خیلی هم خوشحالم که برای اولین بار تو این 46 سال تونستیم که جمهوری اسلامی چالش بکنیم تو جاهای دیپلماتیک که تا حالا چالش نشده بودن. نگاه کنیم ببینیم واقعا در اجلاس شورای عالی حقوق بشر سازمان ملل در ژنو چه گذشت. روز 18 و 19 مارچ ما در ژنو بودیم، چون نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل بود که در این نشست کمیته حقیقتیاب سازمان ملل و گزارشگر ویژه گزارش‌های خودشون رو ارائه میدادن. در چند هفته آینده هم بر اساس این گزارش‌ها این اجلاس تصمیم میگیره که مأموریت این دو نهاد تمدید بشه یا نه. برای وقتی همچین گزارشی داده میشه، سازمان‌های غیر دولتی ایرانی، سازمان‌های حقوق بشری تلاش میکنن برای اینکه موضع دولت‌های حاضر در این اجلاس رو تقویت بکنن، وقت بگیرن و در این وقت بگن چرا معتقدن که اتفاقاتی که افتاده ضرورت این نهادها رو ایجاب میکنه و از طرف دیگه تاکید بکنن روی جنایاتی که جمهوری اسلامی در این دوره انجام داده، مسئله اعدام‌ها رو مطرح بکنن، مسئله حقوق زنان رو مطرح کنن، حقوق کودکان رو مطرح کنن، محیط زیست، و هر کسی بنا به حوزه کارش میاد این مسائل رو طرح میکنه. این اتفاق از کی میفته؟ اگه بنا به روایت علیرضا آخوندی باشه از وقتی اون پاشو گذاشته توی این اجلاس، اما واقعیت اینه که از سال 2006 عملاً سازمان‌های حقوق بشری ایرانی در این اجلاس‌ها شرکت داشتن. بعد از 2009، بعد از جنبش اعتراضی 88، این فعالیت‌ها افزایش پیدا کرده، سازمان‌های بیشتری تونستن اونجا شرکت بکنن، تا جایی که به من حقیر برمیگرده. و البته خب اسم من علیرضا آخوندی نیست که چنین ادعاهایی بکنم که اولین بار من بودم رفتم. بنده هم از سال 2010 لااقل، همونطور که در این تصاویر می‌بینید، در اجلاس‌های گوناگون وقت گرفتم، چه از طرف سازمان‌های بین‌المللی مثل ایلگا یا از طرف عدالت برای ایران که دارای مقام مشورتی در سازمان ملل هست. تونستیم بریم اونجا حرف بزنیم، موضوعمون رو اعلام بکنیم و جدل بکنیم با هیئت‌های حقوق بشری دولت‌ها که اونجا نشستن و ازشون بخوایم که فشار بیارن به جمهوری اسلامی در طور نقض حقوق بشر در ایران و رفع فرهنگ مسئولیت برای جنایتکاران جمهوری اسلامی. علیرضا آخوندی که برای اولین بار در این اجلاس حضور پیدا میکنه از طرف UN واچ. فکر کنید علیرضا آخوندی سازمان حقوق بشری درست کرده، گزارشی ارائه داده، تحقیقی ارائه داده. نه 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 نه. UN واچ یک نهاد اسرائیلیه که ایشون رو براش جا گرفته که بیاد اونجا حرف بزنه. علیرضا آخوندی تمام دفتر دستاش از چند روز قبل شروع میکنن در شبکه‌های اجتماعی گفتن از این که علیرضا آخوندی داره میره که صدای مردم ایران باشه. هیچ کی دیگه هم اونجا نیست. حداقل تا جایی که من شمردم 29 نفر فعالین حقوق بشر که سالهاست در این اجلاس‌ها حضور دارن از سوی سازمان‌های حقوق بشری در اون روز اونجا حضور داشتن. این که علیرضا آخوندی با هیچ کدومشون وارد هیچ مراوده و گفتگویی نشد برای من غیر عادی بود، ولی خب متوجه شدم که ایشون خیلی جایگاه ویژه‌ای داره و این جایگاه ویژه رو عنوان کردن که علیرضا آخوندی داره میره که صدای مردم ایران باشه، چون این صدا خفه شده، هیچ کی دیگه هم نیست راجعش حرف بزنه. و برای اینکه علیرضا آخوندی این تصویر رو به من و شما خواننده و بیننده ارائه بده، چیکار میکنه؟ ویدیو صحبتش در این اجلاس رو که به عنوان نماینده UN واچ، یعنی اون نهاد اسرائیلی که قبلا گفتم، بتونه ثابت بکنه که تک بوده، ببینید چیکار میکنه. تصویر من و تیمور الیاسی بعد از ویدیو حذف بشه. مقایسه بکنید با اصل قضیه. میبینید ما اونجا نشستیم، من حرفم رو زدم به عنوان اولین نفر. I give the floor to Justice for Iran. Madam Vice President, my name is Shadi Amin. On behalf of Justice for Iran and Six Rank, I welcome both special rapporteurs and the fact findings missions report. رفتم نشستم اونجا، تیمور الیاسی
قرار صحبت بکنه و ایشون این بدنها رو میبره برای اینکه تک باشه، برای اینکه اگر ما اونجا باشیم دیگه افتخار تنها سخنگوی مردم ایران به ایشون تعلق نمیگیره که یه عده بیسواد مدعی خبر تولید میکنن. درک اینا از جامعه آینده ایران آدم های بیکله‌ای مثل من و تیموره. تیمور فعال کرد و من فعال حقوق زنان، حقوق بشر و جامعه LGBT. کله های ما بریده باید بشه تا اینها دیده بشن و این همه در وقتی اتفاق میفته که من حتی فرد طرفدار حکومت که کنارم نشسته و این واقعیت اون اجلاس هست رو حذف نمی کنم. اینها اهل حذفن. کسیه که در سوئد میبایست یاد میگرفت که دموکراسی یعنی چی. ببینید چقدر حقیرن. حقارت علیرضا آخوندی بار دیگه همه ما رو خوشحال کرد که احتمالاً این اولین و آخرین حضور او خواهد بود. برای علیرضا آخوندی 1 دقیقه سکوت تأسف اعلام